Dr. Coates, you have said that the United States. خانم دکتر کوتس، شما گفتید ایالات متحده هنوز ظرفیت ارائه دسترسی به اینترنت آزاد ماهواره‌ای به مردم ایران رو نداره، اما فناوری و قابلیت انجام اون رو داره. میتونید در این باره توضیح بدید؟ No, there are a number of remarkable new technologies that have emerged in the last couple of years. طی چند سال گذشته از زمان وقوع طوفان‌های دریایی هولناک هاروی و ماریا که به قطع اینترنت در پورتوریکو و نقاط دوردست در ایالات متحده منجر شد، شماری تکنولوژی‌های قابل توجه ظاهر شده. ما بر روی توانایی بازگردوندن اینترنت از طریق ماهواره کار کردیم. این امر الان به مرحله تجاری رسیده. ایلان ماسک اکنون با استارلینک هزاران ماهواره به آسمون میفرسته. این کاربرد تجاری اونه. اما اگه بتونیم به شکل امنی این کار را از طریق مجاری دولتی انجام بدیم، هزینه بالایی نخواهد داشت و قابلیت اون چه من صادرات آزادی بیان مینامم رو در اختیار ما قرار خواهد داد. این اقدام به جنگ و تخاصم نیست، صرفاً به مردمی که برای دستیابی به آزادیشون تلاش میکنند قابلیت ارتباط میده. You've said before that the NSC, as you mentioned, worked to remedy this failure. شما پیشتر گفتید تلاش‌های قبلی بر روی عبور از اینترنت داخلی ایران تمرکز داشت، ولی ما به دنبال فناوری‌های تازه‌ای بودیم که همه چیز رو دور بزنه. منظورتون دقیقاً چیست؟ What do you mean by bypass it altogether? Well, that you need to come up with an. باید قابلیت دسترسی مجانی فراهم بشه. اگه حتی شما با اینترنت ملی ایران تماس برقرار کنید، اونا هم این امکان رو خواهند داشت که وارد سیستم شما بشن. استفاده از اینترنت ماهواره‌ای به عنوان راهی برای پرهیز کامل از این مسئله از بالاترین ایمنی برخوردار خواهد بود و مانع این میشه که دولت بتونه کاربران رو شناسایی کنه. از این جهت این هم مهمه. این قابلیت چگونه میتونه پیاده بشه؟ I don't want to get into too many details. نمیخوام خیلی وارد جزئیات بشم. ماهواره‌ای خواهد بود. سخت افزارهای دریافت کننده در کشورها لازم خواهد بود. مسئله اینه که قابل اجراست و ما شاهد تمایل به این طرح در کنگره ایم. برای نمونه ماریا الویرا قانونگذار کنگره طرحی در این ارتباط داره. اون می‌خواست این کار از طریق نیروی هوایی ایالات متحده انجام بشه. ما فکر کردیم بهتر این طرح از طریق USAID، سازمان توسعه بین‌المللی ایالات متحده اجرا بشه تا تأکیدی بر این باشه که به هیچ وجه اقدامی خصمانه نیست. اما برای انجامش از هر دو راه دلایلی وجود داره. این اتفاق خوبیه که کنگره نسبت به اون ابراز علاقه کرده. فکر می‌کنید قانونگذاران دیگر هم به اون علاقه نشان بدن؟ Well, and it's a way to keep developing the idea. این راهی برای توسعه این ایده است. چون تکنولوژی مرتب تغییر میکنه و ما میخوایم با این تحولات خود رو هماهنگ نگه داریم و اطمینان حاصل کنیم که کسی در دولت به تحقق این ایده ادامه میده. In terms of the China factors, نقش چین در جبهه دسترسی به اینترنت ماهواره‌ای چقدر نگران کننده است؟ how concerning is that? It's deeply concerning because as you mentioned, I mean, Tehran has imported its. عمیقاً نگران کننده است. همونطور که اشاره کردین تهران سازوکار سرکوب رو از پکن وارد کرده. این همون دستور عملیه که پس از سرکوب میدان تیانانمن هر موقع هر قیامی مثل چند سال پیش در هنگ کنگ رخ داد استفاده کردن. اونا قویاً به دنبال راههایی برای جلوگیری از دسترسی آزاد به اینترنت هستند. مشاهده اونچه چین در 20 سال گذشته با فایروال بزرگ در ممانعت از دسترسی مردم به اینترنت انجام داده حیرت آوره، اما این کار بیش از گذشته غیر ممکن شده. اطلاعات به اشکال مختلف وارد جامعه چین میشه. نمیدونم در نهایت با این وضع چه خواهند کرد، اما به یقین به دنبال راه حلی هستن. Another major event that during your directorship. یکی از رویدادهای مهم دوره مدیریت شما بر پرونده ایران در شورای امنیت ملی کاخ سفید کشتن قاسم سلیمانی فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران در ژانویه 2020 بود. January 3. 3 ژانویه. The next day actually the January 4th. یک روز بعد 4 ژانویه 2020 وزارت امنیت داخلی نسبت به حملات سایبری بالقوه ایران هشدار داد. آیا ایران دست به چنین حملاتی زد؟ Such attack, are you aware of that? There were certainly actions that looked like they might have been Iranian. به یقین اقدامات ناموفقی صورت گرفت که شبیه تحرکی از سوی ایران بود. برای نمونه یکی علیه اسرائیل انجام گرفت. ما هر روز هدف حملات سایبری متعدد قرار میگیریم. گاهی تشخیص این که حمله کننده کیه دشواره. مسئله اصلی اینه که انتظار اقدام متقابل ایران رو داشتیم. این تصمیم بزرگی برای رئیس جمهور و اقدامی بسیار مهم بود. در این شرایط معمولاً انتظار اقدام متقابل جدی رو دارید و جالبه که این واکنش هنوز رخ نداده.
این شما رو به این سمت سوق میده که رژیم در تهران نمایش قدرت رو میفهمه و اگه در مقابل اونها ضعف نشون بدید یا مماشات بکنید شما رو تحت فشار میگذارن. اگه اونها رو عقب بنشونید اونها رو به فکر وامی داره. If you push back on them, that's going to give them food for thought. On June of 2019 and September of 2019 while you were there. آمریکا در ژوئن و سپتامبر 2019 زمانی که پرونده ایران در کاخ سفید در دست شما بود حملات تلافی جویانه سایبری به ایران انجام داد. اهداف چه بود و چه چیزی از اون حملات آموختید؟ What did you learn from those retaliatory attacks? Well, really, that انتخاب هدف وظیفه شورای امنیت ملی نیست. اگه این چنین باشه مشکلی در کاره. so much more it was. کار ما بیشتر ارائه گزینه‌هایی به رئیس جمهور پس از حمله به نفتکش‌ها در فجیره و حمله به آرامکو بود. پرزیدنت ترامپ به یقین علاقه‌ای به جنگ دیگه توی خاورمیانه نداشت، اما در این حال قصد نداشت اجازه بده ایران هر کاری در منطقه میخواد انجام بده. به دنبال اقداماتی بود که توجه اونها رو جلب کنه، نه چیزی که به تنشی خارج از کنترل منجر بشه. But not escalate into something uncontrollable. How vulnerable is دفاع سایبری ایران چقدر آسیب پذیره به نظر شما؟ Well, I mean, it's a very interesting question. I think. سوال بسیار جالبیه. ممکنه در این دام بیفتیم که جمهوری اسلامی برای خودش قولی قدرتمنده و با مشت آهنین کشور رو در کنترل داره. من به دلایلی که مطمئنم درباره اون صحبت خواهیم کرد چنین باوری ندارم. با این وجود اونها به شکل شدیدی قابلیت‌های تهاجم و دفاع سایبریشون رو افزایش دادن. این مسئله‌ای که باید به دقت زیر نظر داشته باشیم تا همیشه یک گام جلوتر باشیم. On October 2019 مایکروسافت در اکتبر 2019 گفت گروه هکری ایرانی قصد دسترسی به حساب‌های کاربری ستاد انتخاباتی پرزیدنت ترامپ رو داشت. واکنش شما در اون مقطع چه بود؟ actually happened during your time and what was the reaction? No, I mean it's very frightening and. خیلی ترسناکه. هر موقع کامپیوترتون رو روشن میکنین و صدایی میاد تعجب میکنید. البته این بخشی از هزینه‌های انجام وظیفه است. در مورد تیم شورای امنیت همیشه انتظار میره تحت حمله سایبری قرار بگیرن. از این رو همه تجهیزات و سیستم ها متفاوته. هیچ موقع اطلاعات شخصی و کار با همدیگه یکی نمیشن. در واقع شما در مورد زندگی حرفه‌ایتون احساس امنیت کافی میکنین. You feel pretty secure that your professional life is being properly taken care of. Were you thinking that you were personally آیا فکر می‌کنید شخصاً تحت حمله سایبری بودید؟ You never know. هیچ وقت معلوم نمیشه. جیمیل من در بهار 2020 هک شد. اینکه ایرانیا بودن یا کس دیگه‌ای نمیدونم. What would you say to those برای اونهایی که میگویند اون چه اکنون در مذاکرات وین میگذره نتیجه اقدام پرزیدنت ترامپ در ترک برجامه چه پاسخی دارید؟ I do not think that's the case. I think the results of Vienna are. فکر نمی کنم اینطوری باشه. مذاکرات وین مسئولیت افرادی که این مذاکرات رو آغاز کردن و الان هم در دور 8مش هستیم. پس از ماها مذاکره در وین به نظر میاد به جای اینکه جلو بریم به عقب میریم. اینکه عمده اقدامات شدید غنیسازی ایران طی این 8 ماه رخ داده گویای اینه که اونها در دولت بایدن فرصتی واقعی دیدن که در دولت ترامپ ندیده بودن. I think suggests they saw a real opportunity with the Biden administration that they did not see with the Trump administration. You have also been an advisor to former Secretary of Energy. شما مشاور وزیر پیشین انرژی هم بودید. آمریکا چطور میتونه پکن رو از خرید نفت ارزان از ایران منصرف کنه؟ How could US manage to crack down on that? Basically, the way we did it was by going granular. We went after every shipment that we could identify. ما با اجرای جزء به جزء تحریم ها چنین کردیم. هر محموله رو که میتونستیم شناسایی کنیم تحت تعقیب قرار میدادیم. با دولت‌هایی مثل پاناما همکاری نزدیکی بر سر برداشتن پرچم‌هاشون از نفتکش‌ها داشتیم تا نتونن کشتی‌ها رو بیمه کنن. اگه سختگیری شدیدی انجام بشه، چین خودشو زیاد به زحمت نمیندازه. اونا از نفت ارزون خوششون میاد، اما اگه دردسر زیادی داشته باشه کوتاه میان. ما صادرات نفت ایران رو بسیار کاهش دادیم. فکر کنم زیر 100,000 بشکه در روز شده بود. الان مثل اینکه نزدیک به 1,000,000 بشکه در روز رسیده. زیرا فعالیت اونها با ممانعت چندانی روبرو نمیشه. دولت بایدن اخیراً پیام دلگرم کننده ای داد که در نظر داره در برابر قاچاق نفت ایران شدت عمل نشون بده. امیدوارم اینطوری باشه.
کار سنگین و دشواریه. از یه طرف باهاشون در وین مذاکره کنید و همزمان نفتکش‌هاشون رو توقیف میکنید. شاید ناسازگار به نظر برسه. اما همیشه این اعتقاد رو داشتم که اگه به رژیم تهران راه تنفس بدید مقاومت میکنه. تمام هدف کارزار فشار حداکثری ایجاد اهرم فشار علیه ایران بود تا همونطور که در پایان جنگ ایران و عراق به توافق تن دادن امروز هم به یه توافق برسن. در نهایت بقا بر ایدئولوژی غلبه میکنه. این فرضیه ما بود که اگه شرایط رو به اندازه کافی دردناک کنیم از برنامه هسته‌شون چشم‌پوشی خواهند کرد. And that was our theory, is if we made it sufficiently painful for them, they would have to relinquish the nuclear program. The Biden administration took another policy. I was interviewing Dennis Ross, Ambassador Ross, a few days ago, and he was saying that با آقای دنیس راس گفتگو می‌کردم، میگفت دولت ترامپ با این کار آمریکا رو منزوی کرد. پاسخ شما چیست؟ Islamic Republic of Iran. What do you say to those arguments? I think the fact that we achieved the historic Abraham Accords between four Muslim majority countries and Israel and the United States. این واقعیت که ما در سال پایانی دولت ترامپ و به دنبال کارزار فشار حداکثری علیه ایران بین 4 کشور با جمعیت حداکثر مسلمان و اسرائیل به پیمان ابراهیم دست یافتیم مطلقاً خلاف این رو نشون میده. این گواه توانایی ایالات متحده در اقدام اسرائیل در جهان عرب پس از بیش از 25 سال بود. این افزایش نفوذ آمریکا و نقش بیشتر آمریکا در منطقه و انزوای ایران بود. این واقعیت که امارات و بحرین همسایگان نزدیک ایران از فرصت به رسمیت شناختن اسرائیل استفاده کردند و روابط دیپلماتیک برقرار کردن نشون داد که آینده امنیتی و اقتصادی خودشون رو در کجا می‌بینن. Would take the momentous step of recognizing Israel and establishing diplomatic ties suggests they think that's where their security and economic future lie. There was a op-ed a few days ago in Washington Post arguing about whether the US can leave. آیا ایالات متحده میتونه همونطور که با شوروی و چین و هند و پاکستان مسلح به جنگ افزار هسته‌ای کنار اومد با یک ایران اتمی هم کنار بیاد؟ Nuclear arm Iran? I think we certainly don't want to, and if the example of North Korea tells us anything, that this turns into a very thorny, intractable problem. And ما به یقین چنین چیزی رو نمیخوایم. اگه نمونه کره شمالی برای ما درسی به همراه داشته باشه اینه که این امر به مشکلی بسیار غامض تبدیل میشه. فعالیت‌های ایران طی 10 ماه گذشته نشون میده که وقتی اونا به دانش تولید جنگ افزار هسته‌ای دست پیدا کنن، فارغ از این که غنی‌سازی کنن یا نکنن، تبدیل به دستاوردی آکادمیک میشه. شما نمیتونین دانش رو از مغز کسی بیرون بیارین. اونا به برنامه موسوم به پرتاب‌های فضایی ادامه میدن که همه میگن یه برنامه موشکیه. این خیلی نگران کننده است. اصلا دوست ندارم میراث دولت بایدن یا هر دولتی در آمریکا دستیابی ایران به بمب اتم باشه. The legacy of the Biden administration or any administration be that Iran got the bomb on their watch. In David Sling, History of Democracy in 10 Works of Art, you wrote شما در کتابتون نسبت به ظهور نظام‌های آزاد در بعیدترین نقاط ابراز امیدواری کردید. با توجه به اعتراض‌های پیاپی در ایران چقدر خوشبین هستید که ایران مکان بعدی ظهور یک نظام آزاد باشه؟ I would certainly be hopeful. I'm old enough to remember when Iran was our friend. به یقین خوشبینم. اینقدر دارم که به یاد بیارم ایران زمانی دوست ما بود. به عنوان یه مورخ اون چه موجب خوشبینی هست اینه که اگه 75 سال پیش به شما میگفتم 3 کشور بزرگ، دموکراتیک و سرمایه‌داری متحد آمریکا، ژاپن و آلمان و اسرائیل خواهند بود، شما به من میگفتین دیوونم. من 75 ساله نیستم، اما با نگاه به اون مسیر تاریخی میشه تصور کرد که این امر میتونه اتفاق بیفته. این مهم معمولاً در دوره نوین با همکاری و مشارکت ایالات متحده بهتر رخ میده. این امید بزرگ من برای مردم ایران و مردم ایالات متحده است که بتونیم به چنین رابطه‌ای برسیم که میتونه به شکل فوق‌العاده‌ای برای هر دو کشور سازنده باشه. Which could be fantastically productive for both countries.